رتل القرآن ترتيلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آيات 34 من سورة مباركة بقرة. بسم الله الرحمن الرحيم. و این همزه را ببینید که در اینجا همزه در وسط است، نه؟ و ای و ای چطور؟ حرف اول از حروف جهر از هوا نداشته باشه که و اذ شوانه و ای. نعم. قولنا کلمه قول قاف اینجا پر است، لام باری. قول بعد از اینکه حرف قاف را پر نطق کردیم مستقیما حرف لام را بعد از او باریک میکنیم. و ای قول قول نشوه قول قول چطور؟ قول نل نال نشوه نل رد میدیم نون را بلام. اگر استاد شده میگم با اذ قول نا ثابت میکنیم الف، اما که واصل میکنیم الف چی میکنیم؟ حذفش میکنیم. و اذ قول نل نال ملائک نمیگیم، یا مطور میگیم؟ طبعا شما خواب هستی. و اذ قول نا لیل او طرف ساکن آمد است، شما خیلی چرا سرتان شور میتی؟ چی بگیم برشون؟ و ای و فتحه در همزه را شدید نطق میکنیم، بعد از حرف ذال هوا نداره. و ای چطور؟ قول نه قول قاف پر لام باریک، حلفی که بعد از نون واقع شده است مد طبیعی از دو حرکت و باریک نطقش میکنیم. و ای قول نه چطور؟ لیل ملائکه دو دان لام پای در پای آمده. لیل یکیش کسره دیگه ساکن است. لیل لیل ملائکتی یعنی مد واجب متصل از 4 حرکت کش میکنیم. بعد از تا را رب میدیم بسین لیل ملائکتیس جو دو اینجا یکیش جیم ضمه داره و حرف دال ضمه داره و طرفش واو ساکن حرف مد. اسجدو لئا یعنی مد بدل است. حکم مد چی را میگیره در وقت حفظ؟ طبیعی را دو حرکت. لآدم فسجدو الا مد جایز منفصل الا ایجا مد جایز منفصل. خب چرا این جایز منفصل میگن؟ به خاطری که قرآ در این اختلاف داره. ده چیش؟ ده مدش، یعنی کسی 2 حرکت، کسی 4 حرکت و کسی هم 6 حرکت. از طریق شاطبیه، از طریق ابن کثیر مکی و سوسی از ابی عمرو بصری ایره قصر میخوانند. و قالون دوری ابی عمرو بخلف، یعنی ابن کثیر و سوسی قولا واحدا، یعنی یک قول ایره 2 حرکت کش میگن فسجدو الا. قالون و دوری ابی عمرو یک وجهشان مثل زمیه 2 حرکت است فسجدو الا، وجه دومیشان چند حرکت است؟ 4 حرکت. اینا لگه اصحاب توسط را بگیریم، ابن قالون بخلف، دوری ابی عمرو بخلف، ابن عامر، عاصم، کسایی. اینا از طریق شاطبیه مد جایز منفصل را چند حرکت کش میکنه؟ 4 حرکت. ورش و امام حمزه چند حرکت کش میکنن؟ 6 حرکت. دیگه به می خاطر جایز منفصل، جایز یعنی جایز از قصرش هم، مدش هم جایز است و قصرش هم. منفصل جرا بین حرف مد و سببش چی آمده؟ جدایی آمده است. فسجدو الا اب، این 2 مد پای در پای آمد. کلمه ایبی لی ایب همزه باریک با هم باریک ساکن است، اینجا قلقله میکنیم ایب. چطور؟ بعضی ها عادات دارن ایبا یا اوبا. در قلقله متوجه باشیم که حرف حرکت پیدا نکنه. صحیح که قلقله به طرف فتحه میلان است، اما به این معنا نیست که به حرکت تبدیل کنه.
ایبا نشود چی شیم؟ ابلیس لی ابلیس اینجا ساکن مقابلش کسره مد اگر استاد مد عارض للسکون ابلیس چار و ابلیس شش حرکت لعنت الله علیه آدم رغوا کردن این شیطان للانسان عدو مبین دیگه جا میگه این شیطان لکم عدو فاتخذوه او دشمن شماست که شما دشمن نمیگیریش قبرتان میکنه فهمیده شد ابا چطور میگیم؟ ابا واستکبر ابا نمیگیم ابا غلط است خب فشار سر همزه میگیم ابا و ایایش نطق نمیشه در روایت حفظ و الف است الف بالای چی آمده؟ یا اصل شیعی است باز حمزه و کسایی جای مالا میکنه میگه ابی اما حفظ چطور میخونه؟ ابا اگر کسی اسپیشل باشن خلیات چی میکنه؟ بگو به خاطری که قرآن کریم طوری نوشته شده است که قرائات سواره چی داره؟ احتمال داره بگو اینجا دیگه قرائات ما داریم به او خاطر ابی و تقلیل هم داریم اب در وقت ورش اما حفظ و دیگه قرآن ابا ولیکن ابا نگوییم چی بگوییم؟ ابا مد طبیعی دو حرکت واستکبر اینجا کاف از حروف شدت است بر قطع میکنیم بعد از همس واستکبر حرف را پرنم و کان مد طبیعی من رب میتیم با کاف لام قمری است که مد طبیعی فیرین مد عارض للسکون بسم الله الرحمن الرحیم وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين صدق الله العظيم أحسنتم ورتل القرآن ترتيلا